سلام، من کاترینا هستم. محراب پادشاه مار. در سال 2018 باستانشناسان یک محراب سنگی حکاکی شده در شهر باستانی مایا لاتوجون کشف کردند که قدمت اون به 1500 سال پیش میرسه. این قطعه در اعماق جنگل‌های شمال گواتمالا پیدا شد. این یافته مربوط به دوره کلاسیک مایاست که از سال 250 تا 900 ادامه داشت. این محراب آهکی دارای نقشایی که داستان سلسله کانول رو روایت میکنه. این سلسله حکومتی 300 ساله داشت که با به دست گرفتن قدرت در منطقه دورافتاده مایا کار خودش رو آغاز میکنه. طبق گزارشات انجام شده توسط مارسلو کانوته، مدیر پروژه های باستانشناسی منطقه لاکورونا معروف به چاکتوک ایچاک، روی این محراب فرمانروا در حالی که یه مار دو سر رو حمل میکنه به تصویر کشیده میشه. در اون زمان خدایان به صورت مار تصور میشدن. حالا محققان در حال بررسی بیشتر در مورد چگونگی گسترش حکومت توسط این پادشاهان هستند. تاکنون مشخص شده که لاتاژ در شکلگیری این پادشاهی نقش مهمی داشته. مونتپرامای غول‌پیکر. کشاورزان هنگام شخم زدن مزارع خودشون در امتداد ساحل غربی ساردینیا در سال 1974 به اون چیزی که در ابتدا فکر می‌کردن سنگ بزرگی در زمین بود برخورد می‌کنن. این سنگ مربوط به سری بود که قدمت اون رو به عصر آهن برمیگردونه. این اولین مورد از هزاران قطعه سنگی بود که باستانشناسان در دهه‌های اخیر از زیر خاک بیرون آوردن. این قطعات در کنار هم یه مجسمه عظیم و جثه 3000 ساله رو تشکیل دادن. اندازه این مجسمه 7 فوته و از جنس بلوک آهکی ساخته شده. ظاهر این مجسمه شامل چشمانی درشت و گرد و صورتی مثلثی شکله. محققین این مجسمه رو به 3 دسته کمانداران، محافظان و بوکسورها تقسیم بندی کردند. اگرچه این مجسمه ها نماد قدرتی است که به لحاظ فرهنگی داشتن، اما هیچ کس به طور دقیق نمیدونه که این مجسمه ها نماد چیه. برخی ها معتقدند که این مجسمه ها قسمتی از یک معبد هستند، اما قدمت این مجسمه ها بیشتر از این معبده. احتمال میره که این سازه مربوط به دوران نوراژیک بوده باشه که بین قرنهای 8 و 18 قبل از میلاد شکوفا میشه و به خاطر فلزات و سنگکاری های تخصصی خودش شناخته میشه. این فرهنگ بیش از 6000 سازه مگالیتیک یا نوراگی در ساردینیا داره که برای باستانشناسان یه راز بزرگ به حساب میاد. سکه استعماری مخفی. این کشف که در جزیره پورت تاسمانیای استرالیا قرار داره مستعمره قرن 19 بوده که به دلیل زندانهای سختگیرش معروفه. قوانین این زندان به قدری سخت بود که در سلولهای انفرادی اون مردم اصلا اجازه تعامل با همدیگر رو نداشتن. پس احتمالاً اجازه مبادله پول رو هم نداشتن. باستانشناسان اخیراً در انباری این زندان سکه‌های نقره را کشف کردند که ارزش اونها برابر با حقوق یه هفته افسر این مکان بوده. سیلوانا به خبرگزاری‌ها اعلام کرده علیرغم اینکه زندانیان گاهی به همراه خودشون سکه داشتند، اما این مقدار بسیار قابل توجه بوده. این سکه‌ها در طبقه یافت شده که احتمالاً زندانیان اونا رو بعد از دزدیدن اون از یه افسر در محلی پنهان کردند و هرگز برای پس گرفتن اون به این مکان برنگشتن. شاید دلیل این امر انتقال زندانیان به مکانی دیگه یا شاید آزاد شدنشون بوده. به گفته محقق ریچارد تافین این سکه ها احتمالاً در طول سال 1850 به سرقت میره. همچنین طبق بررسی ها مشخص میشه که این سکه ها مربوط به تاریخ 1814 تا 1844 بوده. تنها 10% از زندانیان در اون زمان مشغول کار بودند که این شغل‌ها به جنایتکاران خوشرفتار داده میشد. ورود افراد تاجر به این زندان زمینه ایجاد شغل را برای زندانیان فراهم کرده بود. علاوه بر سکه، باستانشناسان در این مکان سازه‌هایی مثل پیپ تنباکو و محصولات فلزی دیگری رو پیدا کردند. نقشه تقلبی قرون وسطی. نقشه وینلند در سال 1965 اخبار جدیدی رو ایجاد میکنه.
وقتی دانشگاه بیل این کشف رو نمایان میکنه، مشخص میشه که این نقشه یکی از قدیمی ترین نقشه های قاره‌ایه و مدرکی بر رسیدن وایکینگ ها به اقیانوس اطلس در طول قرن 15 بوده. اما بسیاری از کارشناسان از همون ابتدا صحت این نقشه رو زیر سوال میبرن، چرا که جوهر استفاده شده در این نقشه با جوهر قرون وسطا تفاوت داشته. در سال 1973 گروهی از محققان اعلام کردند که این نقشه جعلیه، اما خیلی‌ها باور دارن که واقعیه. طی تحقیقاتی که اخیراً انجام گرفته مشخص شده که این نقشه کاملاً جعلیه و متوجه شدند که جوهر اون حاوی ترکیب تیتانیومی بوده که تا سال 1920 در جوهر چنین ترکیبی وجود نداشته. کشف و حل چنین رازهایی کاملاً ضروری به نظر میرسه. به گفته ریموند کلمونز، متصدی کتابخانه ییل، صرف نظر از قدمت این نقشه، موارد دیگه‌ای در مورد تقلبی بودن این نقشه وجود داره که توجه ها رو به سوی خودش جلب میکنه. کلمونز همچنین توضیح میده که هر کسی که این نقشه رو ساخته توانایی بسیار بالایی در فریب دادن مردم داشته. این نقشه با وجود تقلبی بودنش در مجموعه یالا نگهداری میشه. اتاق برده‌های پومپئی. کشفیات اخیر از اتاق مشترک یک خانواده برده در نزدیکی پومپئی برخی از واقعیت‌های سخت زندگی رو در روم باستان مشخص می‌کنه. این اتاق‌ها هر کدوم 3 تخت، کوزه‌های سفالی و صندوق‌های چوبی که با پارچه‌های علا و مدال‌هایی پر شده بودند رو شامل میشه. بر روی دیواره‌های این اتاق هیچ گونه تزئینی وجود نداشت و فقط نور از طریق یک پنجره کوچیک به درون اتاق نفوذ می‌کرد. سال گذشته باستانشناسان بقایای ارباب و برده‌ها رو در این ویلا پیدا می‌کنند. به گفته سخنان گابریل زوکتریگل، مدیر پارک باستانشناسی پومپئی، در بخش زیرین تخت‌ها تعدادی از لوازم شخصی شامل ظروف ذخیره‌سازی و کوزه‌های سرامیکی قرار داشته. این تخت‌ها از چوب و طناب ساخته شدن و یکی از اونها برای کودک بوده. این کشفیات نوعی گنج محسوب میشه، چون تجربیات باستانی و قدیمی رو در اختیار ما قرار میدن. حمام قدیمی تئاتر. باستانشناسان به تازگی بقایایی از یک توالت عمومی رو درون یک تئاتر 2000 ساله در شهر اسمیرا پیدا کردند. این مکان در قرن دوم بعد از میلاد ساخته شده و تا قرن پنجم مورد استفاده قرار می گرفته. طبق بیانیه‌ای از شهرداری ازمیر، ارتفاع این توالت یو شکل حدود 16 اینچه که بین 12 تا 13 نفر رو در خودش جا میده. کارشناسان معتقدند که این مکان مختص بازیگران طراحی و ساخته شده بود، اما این تئاتر شامل یک توالت بزرگ برای عموم مردم هم بوده. در جامعه امروزی رفتن به دستشویی در مقابل دیگران بسیار وحشتناکه، اما این فقط بخشی از زندگی روزمره یونانی ها بوده و حتی فرصتی برای معاشرت به حساب می اومده. تبلیغات قرون وسطا. ادوارد وستاک که بیشتر به شاهزاده سیاه شهرت داشت، در سال 1330 متولد میشه و وارث تاج و تخت انگلیس میشه. اون به خاطر کسب چندین پیروزی در طول جنگ مشهوره. هیچ کس نمیدونه که این نام چجوری و به چه دلیل به اون داده شده. برای اولین بار در قرن 16 وقتی که اون در حال مرگ بود، وصیت‌نامه‌ای رو تنظیم میکنه تا مجسمه‌ای فلزی از اون ساخته بشه و به طور کامل مسلح بشه. محققان میگن این آرزو در زمان خودش بی سابقه بوده. پدر پادشاه سیاه نیز در همون سالها جون خودش رو از دست میده و پسر دومش که تنها 10 سال داشت مالک تاج و تخت میشه. سوابق تاریخی نشون دادن که سنگ مرمر مقبره ادوارد سوم در سال 1386 درست زمانی که ریچارد دوم شورش یکی از دهقانان رو سرکوب کرده بود و در تلاش بود تا سوابق قدرت خودش رو حفظ کنه، با کشتی به انگلیس منتقل کردند. تحقیقات ثابت کرده که این مجسمه ها در حدود سال 1386 به عنوان تبلیغات قرون وسطا ساخته میشن. متاسفانه تلاش های ریچارد سوم برای حفظ سلطنتش با شکست مواجه میشه و در سال 1399 به دست پسرعموش هنری چهارم به نابودی کشیده میشه و 1 سال بعد از دنیا میره. محل نبرد رومی.
در طول قرن اول قبل از میلاد رومی‌ها با یک قبیله محلی در منطقه دورافتاده از جنوب شرق سوئیس درگیر میشن. آثار باستانی مربوط به این رخداد به مرور زمان در این مکان پیدا میشه. اما تا همین اواخر مقام‌ها معتقد بودند که این مکان به طور کامل از هر چیزی که ارزش باستانی داشته پاکسازی شده. اما اونا در اشتباه بودن. یه دندون پزشک به نام لوکاس اشمیت که اوقات فراغت خودش رو به صورت داوطلبانه در انجمن باستانشناسی محل خودش سپری میکنه، تونست با استفاده از فلزیاب خودش اشیایی رو در این مکان کشف بکنه. این کشف چیزی نبود جز یه خنجر رومی 2000 ساله. طبق مصاحبه‌ای که از اون به عمل رسیده، اون هرگز فکرشو هم نمی کرد که با همچین چیزی مواجه بشه. گروهی در این محل مشغول حفاری شدند و صدها اثر از جمله سنگ‌های تیر و کمان، میخ‌ها و سکه‌ها و همچنین بخشی از یک سپر جنگی رو پیدا کردند. باستانشناس رومی به نام پیتر شوارز بیان کرد که حدود 1500 نفر در این جنگ‌ها حضور داشتند که این نبردها در مقایسه با سایر درگیری‌هایی که رومی‌ها در اون حضور داشتند تعداد کمیه. جنگ هایی که در این منطقه رخ داده جهت به دست آوردن اموالی بود که پادشاه آگاستوس مالک اون بوده. طبق داده هایی که از این محل به دست اومده هنوز مشخص نیست که تعداد جنگجویانی که در این نبرد مردن چقدر بوده. بنابراین تحقیقات همچنان در حال انجامه و ما امیدواریم که اطلاعات بیشتری رو از این مکان به دست بیاریم. ردپای قدیمی در آمریکا. تحقیقاتی که از 23000 سال پیش در پارک ملی ماسه‌های سفید در مکزیک انجام گرفته، حضور اولین انسان‌ها رو در شمال آمریکا تا حداقل 10,000 سال پیش رو به ثبت رسونده. این ردپاها در بستر دریاچه‌ای قدیمی در طول دوره چند صد سالش که به عنوان آخرین یخبندان شناخته میشه، یافت میشه و شامل ردپاهای کودکان و افراد بزرگسال بوده. این کشف نقطه عطفی در بحث بیپایان اولین قدمگذاری به آمریکا محسوب میشه. برخی محققان بر این باورند که انسان حتی زودتر از زمان این رد پا به این قاره رسیدن. این امکان وجود داره، ولی شواهد بسیار کمی از اون در دسته. دانشمندان فکر می‌کردند که وجود صفحات یخی در این مکان مانع ورود انسان به این منطقه میشه، اما در واقع گروهی از مردم به نام کلوویس بودند که 13,000 سال پیش به این مناطق رسیدند. حالا اونا با این سوال مواجه شدند که آیا گروه دیگه‌ای قبل از کلوویس ها به این منطقه پا گذاشتن یا نه؟ مقبره مقامات مصر. تائمویا یکی از مقامات مصری بود که بیش از 3200 سال پیش زندگی می‌کرده. اون همچنین چندین شغل تحت فرمان فرعون رامسس دوم رو داشته، از جمله رئیس خزانه‌داری و سرپرست ارشد دام. شغل خزانه‌داری اون متفاوت‌تر از اون چیزیه که در دوران مدرن وجود داره. در دوران سلطنت رامسس چیزی به نام سکه وجود نداشت. در ازای اون مردم برای خرید و فروش از لوازم و سبزیجات و دیگر محصولات استفاده می‌کردند. بنابراین احتمالاً شغل اون بسیار پیچیده بوده. باستانشناسان اخیراً مقبره تائمویا رو در ساکارا کشف کردند که به عنوان محل دفن افراد نخبه در مصر به حساب می اومد. همچنین نقاشی‌هایی بر روی دیوار این مقبره وجود داره که مردی با یه شیء شاخ رو به تصویر می‌کشه. باستانشناسان در حال بررسی و رمزگشایی علائم موجود در این نقاشی‌ها هستند که یکی از این نقاشی‌ها کتیبه‌ایه که نمایانگر هدایای الهی در یکی از معابد رامسی در طبسه. در این مقبره چیزی از بقایای انسانی یافت نشده، اما این بررسی ها همچنان در حال انجامه تا کشفیات جدیدتری رو به ما برسونه. ممنون که ما رو تماشا کردید.